اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا السماء انفطرت، هنگامی که آسمان شکافته شود. و اذا الكواكب انتثرت، و هنگامی که ستارگان پراکنده شوند و فرو ریزند. و اذا البحار فجرت، و هنگامی که دریاها به هم آمیزند و روان گردند. و اذا القبور بعثرت، و هنگامی که قبرها زیر و رو شوند. علمت نفس ما قدمت و اخرت، در آن هنگام هر کس خواهد دانست آنچه را که پیش فرستاده و آنچه را که باز پس داشته است. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم، ای انسان، چه چیزی تو را نسبت به پروردگار کریمت مغرور ساخته است؟ الذی خلقک فسواک فعدلک، آنکه تو را آفرید، آنگاه شکل و اعضایت را تمام کرد، سپس معتدل گرداند. فی ای صورت ما شاء رکبک، و به هر شکلی و صورتی که خواست تو را ترکیب نمود. کلا بل تکذبون بالدین، هرگز چنین نیست که شما گمان می کنید، بلکه شما روز جزا را تکذیب می کنید. و این علیکم لحافظین، و بیگمان نگهبانانی از فرشتگان بر شما گمارده شده. کراما کاتبین، که نویسندگانی بزرگوار هستند. یعلمون ما تفعلون، آنچه را انجام می دهید می دانند و اعمال نیک و بد شما را یادداشت می کنند. این الابرار لفی نعیم، مسلما نیکان در نعمتهای بهشت هستند. و این الفجار لفی جحیم، و یقینا بدکاران در آتش جهنمند. یصلونها یوم الدین، روز جزا به آن درآیند و بسوزند. و ما هم عنها بغائبین، و هرگز آنان از آنجا غایب نباشند. و ما ادراک ما یوم الدین، و تو چه میدانی که روز جزا چیست؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین، باز تو چه میدانی که روز جزا چیست؟ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ لله، روزی که هیچ کس قادر به انجام کاری برای دیگری نیست و در آن روز حکم و فرمان از آن خداست.